و باز هم سلام دوستای گلم. توی بار قبل تا قسمت ویو مدل ها تکمیل شد و قسمت فرانت برنامه‌مون برای ایمپورت. بریم سراغ برنامه. من یه چیزی اینجا عرض کنم که ما یه سری فایل های مورد نیاز باید اضافه کنیم قبل از اینکه بریم سراغ فرانت، مثل پیجینیشن و فایل های اسیتسم. بریم اضافه کنیم و بعد میریم سراغ فرانت. فایل پیجینیشن هستش، یه یوزر کنترل کاستوم شده. دوست داشتید میتونید تو برنامه‌هاتون استفاده کنید. خوشحال میشم اگه نکته چیزی داشت، باگی چیزی هم داشت بهم بگید. قسمت بعدی اسیتس هستش. این نکته عرض کنم که حتما فراموش نشه بیلد اکشن فایل هاتون حتما رو قسمت ریسورس باشه که تو زمان فراخوانی عکس ها، زمان ران برنامه، زمان اجرای برنامه با مشکل مواجه نشید. بریم سراغ فرانت. خوب من یه کاری بکنم، پیج ها رو به صورت کلی جایگذاری بکنم و تک به تک بهشون توضیح بدم. اولین صفحه‌ای که هر بیننده‌ای برنامه‌تون رو باز بکنه به چشمش برمیخوره داشبورد هستش. پس میریم سراغ داشبورد پیج. ویو برنامه رو درست کنیم. بسیار عالی. خب اصلا نگران نباشید، تک به تک خطای کد رو براتون توضیح میدم. اینجا نکته که حائز اهمیت، حتما دیتا کانتکست رو مشخص کنید که موقع دیزاین تایم براتون اینستنس مشخص باشه که اینجا به عنوان مثال داشبورد پیج هستش. اولین بوردری که بهش برمیخوریم بوردر اصلی هستش که برای بک‌گراند مشخص کردن ازش استفاده کردیم. قسمت بعدی گرید مین هستش یا همون مین گرید که چارچوب اصلیمون رو مشخص کرده، پین ها رو مشخص کرده و بوردر اصلی که وسط صفحه میفته. دارک بوردر یه بوردری هست که یه تم بسیار خفیف دارک روی صفحه ایجاد میکنه که یه کمی کامپوننت ها بهتر جلوه داده بشن. بوردر بعدی کانتینر بوردر هستش که یه مارجین خیلی کمی از کناره ها و از بالا گرفته که کارت اکشن ها از اون تم دارکمون فراتر نرن. گرید بعدی کانتینر گرید هستش. داخل همون بوردر گرید بندی کردیم که مشخص باشه چه کارت اکشنی کجا قرار بگیره. اینجا کالم دیفینیشن و رو دیفینیشن مشخص شده برای مشخص کردن جای پین ها توی صفحه. اینم قسمت پین ها که از سیمبول آیکون استفاده شده. قسمت بعدی ویرچوالایزینگ آیتم کنترل هستش که با ویو مدل بایند هستن و آیتم سورسی که بهش پاس داده میشه روش فوریت زده میشه و به صورت اتوماتیک نمایش داده میشه که اینجا ما براش کارت اکشن رو مشخص کردیم. آیتم سورس به صورت بایندینگ ویو مدل دات لیست دیتا تمپلیت رو مشخص میکنید که از کدوم ویو مدل استفاده کردید، چون داخل کارت اکشن قرار تک به تک پارامترها پاس داده بشن که اینجا مشخصاً مووی لیست ویو مدل هستش. داخل کارت اکشن گرید بندی کردیم برای آیتم هایی که همون اول نمایش دادیم، همونجور که ببین. این از داشبورد پیج. بریم سراغ پیج کرییت. خب من صفحه رو درست کنم.
و تمام کدها رو کلپس کنم. بسیار عالی. اینجا ما یه بوردر داریم، همون بوردر قبلی برای مشخص کردن بک‌گراند صفحه. یه مین گرید داریم، دوباره یه گرید داریم که کانتینر گرید هستش. پین ها رو داریم 4 سمت صفحه و در نهایت یه مین گرید دوباره داخل کانتینر گریدمون داریم و ریجن های داخلی گرید. یه قسمت برای تایتل و بنر، قسمت بعدی برای سال ساخت و امتیاز کارگران، قسمت بعدی برای لیست ویو ژانر، قسمت بعدی برای کاتگوری و لیست ویو آخر اکتورز. همونطور که مشاهده میکنید از قبل ویو مدل اکتور لیست رو ما آماده کرده بودیم که اینجا بهش پاس میدیم و حتما براش باید آیتم تمپلیت رو مشخص کنید که داخل بایند کردن به آبجکتی که بهش پاس میدید با مشکل مواجه نشید. به عنوان مثال اکتور لیست ویو مدل رو اینجا معرفی کردیم و از پارامتراش تک به تک استفاده کردیم. نیم و نایکنه و در آخر هم دکمه افزودن. و همونجور که دربارش صحبت کردیم BTN سابمیت کلیک رو براش در نظر گرفتیم تا بتونیم تک به تک لیست ویو ها رو آیتم سلکتشون رو بگیریم و در نهایت سابمیت کامند رو اکزیکیوت کردیم. پیج بعدی پیج آپدیت هستش. تفاوت آنچنانی در ویو نداریم و اما CS ماجرا همونجوری که توضیح دادم یه تفاوت کوچیک داخل پیج لود هستش. همونجور که میدونید ما از قبل دیتا کانتکست رو آماده و به پیج آپدیت میدیم. زمانی که پیج لود میشه باید سلکتد آیتم ها رو یک به یک به پیج اد کنیم. و اما پیج آخر مووی لیست پیج. بوردر مثل قبل، مین گرید مثل قبل، دارک بوردر مثل قبل، کانتینر بوردر مثل قبل و کانتینر گرید مثل قبل. پین ها هم که همانند قبل و اما سرچ گرید. داخل سرچ گرید ما 4 تا آیتم داریم. آیتم اول مووی تایتل. درباره تکست باکس بگم که حتما زمانی که بایند میشه وان وی تو سورس انتخاب کنید و آپدیت سورس تریگر حتما پراپرتی چنج انتخاب کنید. زمانی که از ضرب در تکست باکس استفاده میکنید اگه پراپرتی چنج نباشه ضرب در برای شما اعمال نمیشه و تکست باکس کلیر نخواهد شد. سال ساخت اینم دقیقاً به همین صورت پراپرتی چنج رو حتما لحاظ کنید. آتو ساجست باکس یکی از موفق ترین کامپوننت های این لایبرری هستش به نظر من که میتونه خیلی کاربردی باشه. نمیگم بدون مشکل ولی به حد زیادی روش کار شده. این قسمت آیتم سورس هست که مشخصا لیستی از آبجکت ها رو بهش پاس میدید. دیسپلی ممبر پس رو داریم که چه پراپرتی نیمی باید نمایش داده بشه و در نهایت ساجستشن چوزن هست، اکشنی که سلکتد آیتم رو از کاربر گرفته و به ما میده که در نهایت کست و
به جنر آیدی پاس داده خواهد شد. در نهایت باتن جستجو رو داریم که به سابمیت کامند داخل ویو مدلمون بایند شده. همونجور که مشاهده کردید زمانی که ویو مدل رو کامل می کردیم این قسمت توضیح داده شد. قسمت بعدی دیتا گرید که یکی از مهمترین کامپوننت ها هستش. آیتم سورس مشخصا لیست که توضیح دادم دربارش. حتما از مدل observable collection استفاده کنید تا در زمان حذف و ویرایش به مشکل بر نخورید. و پیجینیشن. بریم که یه خروجی داشته باشیم از برنامه‌مون. بسیار عالی. گفت حاجی داری اشتباه میزنی. هیچ برنامه‌ای بدون باگ نیست. اولین باری که بیلد میگیرید حتما 3 تا باگ روش حساب کنید. بسیار عالی. اینجا ما فایل‌ها رو نداریم. پس میریم اکسپشن بگیریم. خب اینجا داریم میگه داداش داری اشتباه میزنی. الان ما سنتر دیتا گرید داریم ولی تو بهمون معرفی نکردی. بنده فراموش کردم که دیکشنری رو بهش اضافه کنم. بریم که دیکشنری بهش اضافه کنیم و دوباره اجرا بگیریم. بعد از اضافه کردن دیکشنری که همون استایل هامون هست حتما باید داخل app.xaml هم اضافه بشه. بریم برای اجرای بعدی. عالیه. اینو فراموش کردیم حذف کنیم. اینو داخل مین ویندو باید حذف می‌کردیم که فراموشش کردیم. می‌بینیم که حذف کنیم و خروجی رو ببینیم. قسمت هدر کاملا هست. بریم که ببینیم اعمال شد. برای اینکه این یکم پدینگ رو بتونیم حذف کنیم باید وارد برنامه شیم و قسمت پدینگ 0 و 0 ببینیم چقدر اعمال شد. بسیار عالی. ممنونم که تا آخر ویدیو با همون همراه بودید. اگه با آموزش حال کردی لایک یادت نره. تو کامنت ها منتظرم. See you around.